سلام به کاربرای خوب مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به اولین قسمت از فصل نهم. قبل از هر چیز خیلی خوشحالم که تا اینجا همراه ما بودین. امیدوارم ویدیوهایی که تا اینجا تماشا کردیم براتون مفید و کاربردی بوده باشه. مثل همیشه در ابتدای هر فصل آموزشیمون این درخواست رو ازتون دارم که اگر حساب تویوب رو دنبال میکنید، اگر از ویدیوهای آموزشی حساب تویوب خوشتون میاد و دوست دارید محتواهای بیشتری از ما ببینید، میتونید ما رو در یوتیوب، اینستاگرام، تلگرام دنبال کنید تا از وجود ویدیوهای جدید حساب تویوب زودتر بتونید با خبر بشید. همچنین ازتون درخواست دارم که حساب تویوب رو به دوستان خودتون که قصد یادگیری حسابداری یا مهارت‌های مرتبط با حسابداری دارن معرفی کنید. ما رو توی گروه‌های تلگرامی، توی استوری‌های اینستاگرام یا تو کلاس‌های آموزشی که در دانشگاه‌ها دارین به همکلاسی خودتون معرفی کنید. حساب تویوب هرچی محبوب‌تر بشه، تعداد کاربرهای بیشتری جذب مجموعه حساب تویوب بشن، از طرفی ما هم انگیزه مضاعفتری میگیریم تا براتون ویدیوهای بیشتری تولید بکنیم. خب بچه‌ها، رسیدیم به قسمت نهم. یه فصل 16 قسمتی رو پیش روی خودمون داریم. فصل بسیار بسیار جذاب و جالبیه. حسابداری انبار از اون فصلاییه که هم یه جورایی میشه گفت از جنس تئوری و اصطلاحات و تعاریف خاص خودش، هم از جنس محاسبات و چالشه و خیلی فصل قشنگیه. من خودم حسابداری انبار رو کلاً مبحث انبار و حسابداری انبار برام خیلی جذابه، خیلی روی کار خودم فوکس میکنم معمولاً. برای همین سعی کردم به همون دیتیلی که همیشه خودم به بررسیش میپردازم و بهش نگاه میکنم قسمت‌های این فصل رو هم براتون بچینم تا بتونید خیلی عملیاتی و خیلی دقیق به این فصل بپردازین و با اصطلاحاتش، با انواع محاسباتش بتونید آشنا بشید. قسمت اول رو به معرفی فصل حسابداری انبار اختصاص دادم. گفتم قبل از اینکه بخوایم به صورت رسمی وارد فصل جدیدمون بشین، اول بذارید یه معرفی ساختاری و کلی از این فصل بهتون ارائه بدم. بعد از این تو قسمت‌های بعدی راحت‌تر و بهتر میتونیم به این فصل بپردازیم. من 2 جدول براتون آماده کردم. 8 قسمت اول فصل در سمت راست، 8 قسمت دوم در سمت چپ و دقیقاً مثل فصل گذشته که حسابداری خزانه بود، اینجا هم خب ما یه همچین تقسیم بندی رو داریم و من مطالب رو طبق همون ساختار فصل گذشته براتون آماده کردم. فصل بعدی هم که مرتبط با حسابداری هزینه و فروش و مطالبات هستش، بازم به همین ساختار قراره که ادامه بدیم محتوامونو و خب من این ساختار رو تغییر نمیدم تا شما دقیقاً با همین مدل کار بیایم بالا و بخش‌های مختلف رو آموزش ببینید. اما برسیم به قسمت‌های مرتبط با حسابداری انبار. قسمت اول این دوره آموزشی که همین ویدیویی که دارین تماشا میکنید، ما به معرفی دوره آموزش حسابداری انبار میپردازیم. توضیح بیشتری نمیدم چون دارید همین ویدیو رو تماشا میکنید. در قسمت دوم ما قبل از اینکه بریم به سراغ شناخت سیستم انبار، حسابداری انبار، چالش‌ها و عملیات‌های انبار، من براتون یک سری اصطلاحات و تعاریف اولیه انبار رو آوردم. خب شما ممکنه برای اولین بار باشه اصلا با اصطلاحات و تعاریف و اون داستان‌های حسابداری انبار برخورد داشته باشید. خب گفتم قبل از اینکه بخوایم مثلا وارد چالش‌هاش بشیم، اول بیام اصطلاحات و اون کلمات حالا میشه گفت نیمه تخصصی انبار رو براتون اول بازگو کنم تا شما یه ذره چشمتون آشنا بشه، به گوشتون آشنا بشه در واقع به اون کلمات و معانی کلمات، که بتونیم با دید بازتر و اصولی تری وارد قسمت‌های بعدی بشیم. در قسمت سوم ما قراره که از زاویه بالا به ساختار بخش انبار یه شرکت نگاه بکنیم. انبار رو از بالا ببینیم، انواع ورود و خروجایی که اتفاق میفته در انبار رو با هم دیگه بشناسیم تا خب بعدن که وارد اون فاز عملیاتی و ثبت سند و نمونه اسناد شدیم، شما راحت‌تر بتونید با عملیات‌های انبار ارتباط بگیرید.
بخش چهارم یا قسمت چهارم رو به وظایف و اخلاق حرفه‌ای واحد خزانه و کارکنان واحد خزانه ارتباط دادم. خب شاید خیلی به صورت مستقیم این قسمت حسابداری نباشه، ولی به اندازه تمامی قسمت‌های حسابداری وظایف و اخلاق حرفه‌ای کارکنان این بخش به نظر من اهمیت داره. اینکه ما بخوایم حسابدار یه مجموعه بشیم یا حسابدار بخش انبار یه مجموعه بشیم، اینکه وظایف خودمون رو بدونیم یا اون فرهنگ سازمانی که باید رعایت بکنیم، اخلاق حرفه‌ای که باید نسبت به اون مجموعه رعایت کنیم رو بشناسیم، خیلی ما رو جلو میندازه، خیلی از بروز یه سری مشکلات اساسی که ممکنه خدای نکرده در آینده براتون به وجود بیاد جلوگیری میکنه و قسمت به نظرم بسیار ضروریه. قسمت پنجم به روش‌های محاسبه بهای تمام شده پرداختیم. اگه نمیدونید بهای تمام شده چیه یا محاسبه بهای تمام شده چیه، نگران نباشید. هم توی تعریف و تو قسمت دوم که تعریف و اصطلاحات گفتم، هم تو قسمت پنجم کلاً مبحث بهای تمام شده رو براتون تشریح کردم که بدونین به چه صورته. قسمت ششم به روش‌های نگهداری موجودی کالا در انبار میپردازیم. خب ما روش‌های مختلفی از نظر حسابداری داریم که میتونیم کالاهامون رو از نظر ریالی و تعدادی نگهداریشون کنیم و گردششون رو در انبار مدیریت بکنیم. در این قسمت قراره که من روش‌های نگهداری رو براتون معرفی کنم، تعریفشون کنم، به صورت شکلی و پاورپوینتی فرآینداشو براتون رسم کردم. خیلی قشنگ این قسمت اومده روش‌ها رو با جزئیات بسیار کامل بهتون آموزش داده. قسمت هفتم به تمرین روش فایفو که یکی از همون روش‌های نگهداری موجودی کالاه در روش ادواری و دائمی میپردازیم. من اینا رو زیاد توضیح نمیدم چون اگه بخوام توضیح بدم دیگه واقعا وارد مبحث آموزشیش میشیم، ولی کلا قسمت هفتم، قسمت هشتم، قسمت نهم، قسمت دهم اینا همشون میشه تمرینات محاسباتی انبار. در همین حد فعلا بدونید. در قسمت‌های مربوط به خودش خیلی کامل با جدول و اکسل و فرمول و این محاسبات براتون میام توضیح میدم تا قشنگ متوجه این روش‌های محاسبه بهای تمام شده و روش‌های نگهداری موجودی کالا بشید. قسمت 11 هم نمونه ثبت‌های حسابداری ورود به کالا به انبار رو داریم. من براتون ثبت‌های انبار رو، یعنی ثبت‌های حسابداری انبار رو دو بخش کردم. در قسمت 11 ورودها رو داریم، انواع ورودایی که به انبار اتفاق میفته. در قسمت 12 انواع خروج ها رو داریم که هر کدومش باز دو بخشه، ولی تو همون قسمت آموزشی بهش میپردازیم. در قسمت 13 هم مثل فصل گذشته که ما خب با معین های جدیدی یاد گرفتیم که ثبت اسناد حسابداری رو انجام بدیم، در این قسمت میایم تجزیه تحلیل اون معینا رو بهش میپردازیم. قسمت کوتاهی خواهد بود ولی خب در سطح خودش میاد دقیقاً بهتون تجزیه تحلیل حسابداری انبار رو آموزش میده. قسمت جالبیه، قسمت جذابیه. از اون قسمت هاست که خب من خیلی موقع توی کلاس‌های آموزشی که بحث ثبت اسناد انبار رو بهش میپردازم، برای خیلی از دوستان سوال میشه که خب این مثلا سرفصل این حساب چیه. حالا دیدین دیگه احتمالاً فصل 8 حسابداری خزانه رو که دیدین میدونین تو این فصل قراره چیکار کنیم. قسمت 14 به پرسش و پاسخ حسابداری انبار میپردازیم. باز من مطابق با همون فصل گذشته یه جلسه هم اختصاص دادم به پرسش و پاسخ. سعی کردم پرسش ها و سوالات متداولی که ممکنه برای شما در رابطه با حسابداری انبار پیش بیاد و جمع‌آوری کنم، در یه قسمت بهشون پاسخ بدم. البته که ممکنه شما سوالای بیشتری داشته باشین که میتونید تو همون کامنت های این قسمت بپرسین. قسمت 15 و 16 هم دو تا تمرین عملی خواهیم داشت از حسابداری انبار که خیلی قسمت‌های جالبیه. خب اینا رو براتون قرار دادم برای اینکه دو تا تمرین بیشتر هم انجام بدیم تو این دوره آموزشی برای حسابداری انبار تا شما بتونید به تسلط بیشتری نسبت به این مبحث برسید. متشکرم که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم فصل خوبی رو مطابق با فصل‌های گذشته که پشت سر گذاشتیم این فصل هم به همین شکل پیش بره و پشت سر بگذاریم. ممنونتون میشم اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد ما رو در کانال یوتیوب، در اینستاگرام، گروه تلگرام دنبال کنید. ویدیوها کاملشون در وبسایت و کانال یوتیوب و اینستاگرام و تلگرام هم جنبه اطلاع رسانی داره. قسمت بعدی رو با اصطلاحات و تعریف انبار شروع می‌کنیم. امیدوارم که همراه ما باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون.